سلام دوستای عزیز، سارا هستم. شما را بسیار خوش آمدید بگم این ویدیو. امیدوارم هر جایی که هستین جور صحت سلامت باشین و تشکر میکنیم از شما که ویدیو را بر دیدن انتخاب کردین. موضوع ویدیو امروز ما در مورد آموزش یک آهنگ محلی بسیار زیبا است که این ویدیو به انتخاب چندین دوست ما آماده میشه. در قسمت از اینکه کمپوزیشن از کی است و شعرش ما معلومات ندارم دوستای عزیز. این آهنگ برای ما که دوستا گفتن آهنگ رومال رسولی است. آهنگ محلی بسیار زیبا است. البته من نمیتونم که به مو لهجه و به مو ستایل خود آقای رومال رسولی بخونم، ولی معمون نوتاره امو سکیل می نوازم، اما لهجه که خودشان داره و استایل موسیقی خودشان، هر کس از خودش یک استایل داره و نمیتونه کسی از یکی دیگر بخونه. یعنی نمیتونم که ما رومال رسولی شوم، ولی ما بخاطر که آهنگ انتخابی شما عزیزان است ایره کار میکنم. ای کجاستی اولایت نمیایه. این آهنگ زیبا در فریجن اسکیل یا نوتای راگ بهروی جور شده دوستای عزیز. ما ایره میخوایم که از اف بخونم. بسیار نوتای کم استفاده شده از این. اگر ما از اف بخونیم، اسکیل بهروی ما چه رقم شکل داره بر روی پرده های ارمونیا. ساری گما پا دانی سا سانی دا پا مگری سا ساری گما پا دانی سا سانی دا پا مگری سا. یعنی که از این می نوت استفاده شده و امی آهنگ ازش جور شده. انترو، انترلود و خود آهنگ یک ملودی است. ارسش یک ملودی. آهنگ بسیار ساده است. آهنگ از اینمی اف ماینر کورد شروع میشه و آهنگ از ما شروع میشه. ای کجا هستی؟ حوالایت نمیآید. در شوق هستی کسی یادت نمیآید. در دادی یعنی اینمی تمام آهنگ است. اینا رو من را یک انگشت کار میکنم. ای کجا هستی؟ حوالایت نمیآید. در شوق هستی کسی یادت نمیآید. در دادی ای کجا هستی؟ حوالایت نمیآید. در شوق هستی کسی یادت نمیآید. در دادی ملودیش قسم امی خود آهنگ، یعنی انترلودش هم اینمی خود آهنگ است. پشتت شده تنده، تو هستی بی وفا نمیزنی زنده. در دادی موره دیگه. این تکرار بود، عین چیز است، فقط شعرش متفاوت بود. اینمی تمام آهنگ از دوستای عزیز. ریتمی که دیگه استفاده شده 6-8 تایم سیگنیچر از دوستای عزیز. Show